بگو اسمتو به خاله. اسمم دنیاست، اما همه پسرا دانیال صدا میکنه. منم اسمم بیتاست ولی پسرا سالها صدام نمیکنن. چرا صدات نمیکنن؟ دکتر صدام میکنن. دکتری؟ بله. دکتر چی؟ دندونات خراب میشه میری پیش کی؟ دکتر دندون. منم دکتر دندونم. دندونات باز کن. ببند تو. همش سالمه. مسواک میزنی؟ نه خیلی کم. خب خیلی بعد اینجوری دندونات خراب میشه، دهنت بو میگیره، دوستات ولت میکنن. بو میداد؟ نه آخه من بو نکردم. بقیه هم بو نکردن.